سلام، وقتتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. تو جلسه قبل با مفهوم ارتباط سریال بین کامپیوتر و آردوینو آشنا شدیم، یعنی یاد گرفتیم که این ارتباط میتونه دو طرفه باشه، هم کامپیوتر یه اطلاعاتی رو به آردوینو بده و هم آردوینو یک اطلاعاتی رو به کامپیوتر بفرسته. حالا نرم افزار خوب پیکتو بلاکس اومده از این ارتباط سریال استفاده کرده و با بلوک های برنامه نویسی بلاک پیس ترکیبش کرده، یک امکان بسیار بسیار جالب و جذابی رو ایجاد کرده که من اولین باری که با پیکتو بلاکس آشنا شدم اصلا تعجب کردم از این قابلیت فوق العاده زیبا و جالبی که میتونه پیکتو بلاکس با آردوینو ایجاد کنه. یعنی تمام بلوک های برنامه نویسی اسکرچ رو ما میتونیم ازش استفاده کنیم و یک ارتباط در لحظه رو با آردوینو داشته باشیم. یعنی توی این حالت که توی پیکتو بلاکس بهش گفته میشه آپلود فریمور، ما نمیتونیم کابل ارتباط کامپیوتر و آردوینو رو قطع کنیم. توی جلسات قبل ما برنامه رو مینوشتیم، روی برد آردوینو آپلود میکردیم و بعد میتونستیم کابل رو بکشیم و ارتباط رو قطع کنیم و اون کدی که ما نوشتیم روی آردوینو میمون. در صورتی که توی این حالت ما دیگه نمیتونیم ارتباط رو قطع کنیم. توی این چند جلسه آینده ما چند تا پروژه جالب رو انجام میدیم با کمک آپلود فریمور پیکتو بلاکس و مطمئنا تا پایان همین دوره آموزشی هم بارها و بارها میایم سراغ همین امکان جالب آپلود فریمور و ازش استفاده میکنیم برای ساخت پروژه های کدنویسی بسیار جالب و جذاب. لطفا جلسه رو با دقت ببینید. خب تا اینجا این دوره یاد گرفتیم که توی نرم افزار پیکتو بلاکس میتونیم برد آردوینو اونو رو انتخاب کنیم. موقعی که این برد رو انتخاب میکردیم باید مشخص میکردیم که به کدوم یو اس پی کامپیوترمون وصله. الان به یو اس پی شماره 5 کامپیوتر من وصل آردوینو، کانکت رو میزنم و کانکت برقرار میشه، اتصال برقرار میشه و این بلوک های مربوط به برد برنامه پذیر آردوینو و پیکتو بلاکس اضافه میشه. حالا اگر بخوایم برنامه نویسی برد آردوینو رو انجام بدیم، اینجا باید مود رو بذاریم از روی استیج رو آپلود. موقعی که میذاریمش رو آپلود اینجا این بلوک اصلی آردوینو روشن میشه، ما میتونیم توی صفحه بذاریمش. حالا هر کدی که زیرش قرار بدیم رو اینجا تفسیر میشه به C++، یعنی زبان رسمی برنامه نویسی آردوینو، و بعد آپلود کد رو میزنیم و کدهایی که زیرش نوشتیم روی برد آردوینو آپلود میشه. بعد میتونیم ارتباط آردوینو و کامپیوتر رو قطع کنیم و فقط کافی که یه باتری بهش بزنیم. یعنی توی کیت ایران استیم شما یاد گرفتید که موقعی که کدمون روی برد آردوینو آپلود شد، بعدش دیگه این همیشه تا زمانی که یه برنامه جدید روش نریزیم این برنامه روی اون برد میمونه و شما فقط کافیه که دکمه باتری رو بزنید و این بارها و بارها اجرا بشه. پس این کاری که تا اینجا کردیم. حالا نکته‌ای که وجود داره اینه که موقعی که ما روی مود استیج هستیم، یعنی روی مود استیج که باشیم، این بلوک اصلی آردوینو خاموشه ولی بقیه بلوک های آردوینو روشنن. دقت میکنید و یک دکمه جدیدی اینجا داریم به اسم آپلود فرمور. فرمور یک حافظه موقت از آردوینوه که ما موقعی که این دکمه رو میزنیم، آپلود فرمور رو میزنیم، در واقع فریمور این پیکتو بلاکس رو داریم آپلود میکنیم روی آردوینو. نکته مهم آپلود فریمور هم اینه که نباید ارتباط کامپیوتر و آردوینو قطع بشه، یعنی باید همیشه سیم آردوینو به کامپیوتر وصل باشه تا در واقع این بلوک ها یا این کد ها کار کنن. درسته؟ حالا الان مثلا ما میتونیم هر کدوم از این بلوک هایی که روشنن رو، بعضیشون خاموشن، مثلا ببینید هنوز 7 سگمنت، بلوک های مربوط به 7 سگمنت به آپلود فریمور اضافه نشدن، یا بلوک های دات ماتریس خاموشن، یعنی هنوز به آپلود فریمور پیکتو بلاکس اضافه نشدن. شاید در آینده اینها هم به آپلود فریمور اضافه بشن. حالا بعضی از این بلوک هایی که روشن هستن خب میتونن
توی پروژه های کد نویسیمون ترکیب بشن. چطوری؟ اونم اینه که همه بلوک های برنامه نویسی بلاک بیس رو اینجا ما داریم. یعنی اینجا وقتی که مود رو میذاشتیم روی آپلود، خب همه این بلوک ها از بین میرفتن تا کنترل. دیگه بلوک سنسینگ، موو، لوک، اینا هیچ کدوم دیگه اینجا نیستن. ولی توی بخش استیج و تو حالت آپلود فریمور هم قابلیت انتخاب اسپرایت داریم، هم قابلیت انتخاب تصویر پس زمینه داریم و هم همه بلوک های برنامه نویسی بلاک پیس رو اینجا در اختیار داریم که میتونیم با بلوک های آردوینو ترکیبشون کنیم. دقت کردید؟ خیلی کارهای جالب و خلاقانه فوق العاده جالبی رو میشه با این قابلیت انجام داد. من فقط الان میرم روی کیت ایران استیم، تصویر کیت ایران استیم رو به شما نشون میدم تا سیم کشی های مختلفی که انجام دادم رو به شما نشون بدم، بعد برگردیم و دیگه آپلود فرمور رو بزنیم و شروع کنیم به استفاده کردن از این کد ها. خب الان روی کیت آموزش آردوینو ایران استیم میبینید که ارتباط به کامپیوتر برقراره، یعنی سیم یو اس بی به کامپیوتر متصل شده. بعد چیزهای مختلف رو من اومدم سیم کشیاش رو طبق چیزایی که توی جلسات قبل یاد گرفتیم انجام دادم. مثلا LED رو ببینید، پایه شماره R رو که مربوط به LED قرمز هست متصل کردم به 3. یا مثلا اینجا پایه این LED استریپ رو وز کردم به پایه شماره 6. همشون هم که مثبت و منفی میخوان دیگه. ببینید اینجا مثبت 5 ولت GND، اینجا کاتود وز شده به GND. یا مثلا آرمیچر رو یه پایش رو متصل کردم به GND، یه پایش رو متصل کردم به پایه شماره 2. بعد این سه تا دکمه ها رو سیگنالاشون رو متصل کردم به پایه شماره 12 و 13. این یکی تاشه رو سیگنالش رو متصل کردم به پایه شماره 5. چون همشون هم میتونن به صورت دیجیتال کار کنن متصل کردیم. و در نهایت بازر رو هم که پایه مثبتش رو ببینید متصل کردم به پایه شماره 8. پایه 8. فقط این نکته که هست اینه که توی کیت که کار میکنید اینا موقع که یه مدت باشون کار میکنید شاید مثلا فرمشون از دست بدن، یه مقدار اینا رو اینجوری کجشون که کنید موقعی که جا میزنید دیگه بیرون نمیان. خب ببینید الان برای من بیرون اومد، اینو یه مقدار کجش کردم الان دیگه جا رفت. خب همه یه اتصالاتتون رو دقیق چک کنید و اینجا هم که میبینید این LED قرمز روشنه به خاطر اینکه احتمالاً یه کدی روی آردوینو هست که فرمان داده که پایه شماره 3 مثلا روشن باشه. خب به خاطر همین روشنه. حالا مثلا من اینو میکشمش میزنمش به پایه 11 که دیگه احتمالاً هیچ برنامه‌ای هم روی این نیست. پس همه اتصالات رو دقیق چک کنید، سیمکشی‌ها رو مرتب بررسی کنید. همه هم که یاد گرفتید که چه جوری سیمکشی میشه و این سیمکشی رو خودتون انجام بدید به همراه بازر. بازر هم که روی بردبوردمون هست. حالا برمیگردیم به پیکتو بلاکس و اینجا دیگه می‌خوایم با آپلود فریمور کار کنیم. ببینید آپلود فریمور رو یک بار بزنید. من تصویر کیت ایران استیم رو هم به شما نشون میدم کنار پیکتو بلاکس، چون دیگه ارتباط همزمانه دیگه. یک بار که شما آپلود فریمور رو بزنید اینجا یه پیام میاد میگه که داره این فریمور یا این کدهای پیکتو بلاکس رو روی حافظه موقت آردوینو قرار میده. ببینید الان پیام موفقیت آمیز آپلود رو داد. حالا ما تمامی کدهای پیکتو بلاکس رو روی آردوینو هم میتونیم استفاده کنیم. یعنی مثلا اینجا این شخصیت توبی که خرس پیکتو بلاکس هست رو من میتونم اینجوری بیام این بلوک رو بذارم، خب اینجوری روش کلیک کنم موو میکنه، حرکت میکنه. مثلا بگم 50 قدم، روش که کلیک میکنیم 50 قدم حرکت میکنه. یا میتونم بگم بچرخ. حالا این همین کدها آردوینو هم کار میکنه ولی روی برد آردوینو. ببینید مثلا الان من دارم روی کیت نگاه میکنم، میگم که پایه شماره 2 رو میبینم وز کردم به آرمیچر، اینو برمیدارم میارمش اینجا، میگم پایه شماره 2 رو های کن. ببینید روش که کلیک میکنم آرمیچرمون شروع کرد به چرخیدن. اینجا میتونم بگم که خاموشش کن، میتونم بگم بازرمون بو بزنه. اینجا رو دقت کنید، پایه شماره 8
متصل شده به مثبت بازر. پس میگم پایه شماره 8 رو های کن. ببینید شروع کرد بوق زدن. بعد میگم پایه شماره 8 رو لو کن. پایه شماره 11 رو متصل کردیم به در واقع LED قرمز. پس میگم اینجا پایه شماره 11 رو های کن. ببینید LED قرمز روشن میشه. بعد میتونم بگم خاموش شه. یا مثلا برای LED نواری یا LED استریپ یاد گرفتیم که میتونیم بیایم توی بخش افسونه ها و افسونه در واقع لایتنینگ رو انتخاب کنیم. بلوک هاش روشنن، یعنی وقتی که یه بلوک های روشنن یعنی میتونن توی آپلود فریمور آردوینو قرار بگیرن. خب مثلا من الان اینجا میام میگم که LED استریپمون با 16 تا LED، اینا رو توی جلسات قبل یاد گرفتید، بس شده به پایه شماره، من شما پایش رو نگاه میکنم این سیم مشکی است، وصلش کردم به پایه شماره 6. خب اینجا تعریف شد. حالا یه دونه از این بلوک ها اینجوری میزنیم کنارش و میگیم که مثلا این کالر وایپ رو برامون با رنگ زرد اجرا کنه. ببینید کاملا داره درست کار میکنه. دقت میکنید تمام اینا رو ما توی آپلود فریمور دیگه داریم انجام میدیم بدون اینکه نیاز باشه کدومون رو آپلود کنیم. یعنی ما دیگه لازم نیست هر بار بیایم کدومون رو آپلود کنیم، توی آپلود فریمور تک تک اینا رو میتونیم استفاده کنیم. حالا کلید ها، ببینید برای کلید یاد گرفتیم که شرط داشته باشیم دیگه، باید شرط ها رو استفاده کنیم. من این بلوک ها رو فعلا بنازم کنار. خب بعد اینجا این دایرکشن این خرسه رو تغییرش میدم، اینجوری درستش میکنیم. حالا یه سری اسپرایت های دیگه مثلا میاریم، مثلا این سیبر رو میارم، میتونم تصویر پس زمینه بیارم، مثلا این رو انتخاب میکنیم. درسته؟ الان این دوتا رو آوردیم. حالا برای این خرس توبی مثلا میتونیم شرط بزنیم، بگیم اگر خب مثلا پایه شماره یکی از کلیدها رو من نگاه کنم، پایه شماره 12 و 13 رو زدم به این دوتا پوش باتن، پس میگم اگر پایه شماره 12 برابر 1 شد، ببینید اینجا میام از این مساوی استفاده میکنیم. توی جلسات قبل یاد گرفتیم که اینجوری داریم شرط میسازیم، میگیم اگر پایه شماره 12 1 شد، اینجا این خرس توبی شروع کنه به حرکت کردن. خب یا ایکسش رو تغییر بده، چون ما میخواییم اینجوری حرکت کنه، ایکسش رو میخواییم تغییر بده. یعنی چینج ایکس مثلا 10 تا 10 تا 10 تا. اگر پایه شماره 12 13 برابر 1 شد، ایکسش رو منفی تغییر بده، منفی 10 تا 10 تا. حالا موقعی که اینجا اینو ما میندازیمش توی یک لوپ برای همیشه، یعنی این پرچم سبز رو میذارم بعد یه لوپ برای همیشه هم میذارم. حالا موقعی که این پرچم سبز رو کلیک میکنم، کنترل این اسپرایت توبی با در واقع ببین جهتاش اشتباه نوشتم، اینو باید بذارمش 13، اینو باید بذارمش 12. حالا دیگه لازم نیست هر بارم آپلود فریمور بزنیم، ما این الان توی لوپ برای همیشه به درستی داره کار میکنه. ببین من الان دارم این خرس پیکتو بلاکس رو خب با دکمه های روی برد آردوینو کنترل میکنم. حالا اگر بخوایم جهت این خرس رو هم درست کنیم، اینا رو دیگه توی برنامه نویسی بلاک پیس یاد گرفتیم دیگه. اینجا اگر بخوایم که به سمت مثبت حرکت کنه، میگیم که دایرکشنش یا جهتش این سمتی باشه، بعد میگیم که اگر بخواد برعکس حرکت کنه دایرکشنش به این سمت باشه. خب فقط نکته که وجود داره اینه که ببینید الان برعکس میشه، یعنی اینجوری که حرکت میکنه درسته، اینجوری برعکس میشه. برای اینم توی برنامه نویسی بلاک پیس یاد گرفتیم که فقط کافیه این بلوک استایل رو بذاریم لفت رایت. ببینید الان اینجوری کاملا درسته. حالا میتونیم بگیم که شکل حرکت هم به خودش بگیره، یعنی توی بخش کاستوم حالت‌های مختلف این خرسه رو می‌بینیم. الان این شکل راه رفتن 1 و 2، پس 3 رو پاک می‌کنم، 4 و 5 و اینا رو پاک می‌کنم، فقط بمونه 1 و 2. این هم که پاک کردن موقت دیگه، دوباره شما پیکتو بلاکس رو که باز می‌کنی همه اینا هستن. این فقط برای این پروژه است که ما نیاز به 2 تا کاستوم یا حالت گرافیکی برای این خرسه داریم. و
بعد توی برنامه نویسیش میگم که موقعی که این دکمه ها داره فشرده میشه کاستومش هم عوض کنه. ببین نکس کاستوم رو میندازم اینجا. حالا ببینید چه اتفاقی میفته. ببین شکل راه رفتن میگیره. الان کاملا داره کدومون درست کار میکنه. حالا اگر مثلا میبینید یه مقدار شکل دستش و اینا مثلا قشنگ نیست، یه بلوک مکس هم بنازید توش، مثلا یه بلوک یک دهم بنازید که شکل راه رفتنش هم خیلی قشنگ تر بشه. فقط میتونید ایکسش رو کم کنید، مثلا بگید که 5 تا 5 تا حرکت کنه، اینجا هم منهای 5 منهای 5. بعد الان ببینید چه اتفاقی میفته. ببینید یه مقدار شکل قشنگ تری میگیره برای راه رفتنش، سرعتش هم که دیگه کنترل شده است، خیلی سریع نیست. بعد میتونیم مثلا بگیم که وقتی که یه دکمه ای رو زدیم بپره. برای پرش هم یاد گرفتیم که میتونیم از این شرط استفاده کنیم. دقیقا همین رو من کلیک راست دوپلیکیت میذارمش اینجا و روی کیت نگاه میکنم ببینم پایه سیگنال تاچم که این سیم سفیده است بس شده به پایه شماره 5. پس اینجا میگم اگر 5 برابر 1 شد اینا رو مینازم کنار، میگم وایش تغییر کنه دیگه. برای پرش اگر یادتون باشه کد نویسیش اینجوری بود. این که میگم اگر یادتون باشه منظورم دوره برنامه نویسی با اسکرش هست. توی سایت ایران استیم شما توی دوره های بخش آموزش دانش و علوم نوین دوره برنامه نویسی با اسکرش کامل شده. 16 جلسهش در واقع مبانی اسکرش هست. بعد ما توی این دوره یاد گرفتیم که یکی از راه های ساده مثلا ایجاد پرش برای این اسپرایت ها در واقع با این بلوک های وای هست، چینج وای. مثلا میتونم اینجا از بلوک چینج وای استفاده کنیم، اینجا مثلا بگیم که 5 تا یا مثلا 3 تا، اینجا هم بگیم که منفی 3 تا. برای پرش میتونیم اینجوری شبیه سازی پرش رو داشته باشیم. ببینید الان من موقعی که اینجوری کلیک راست و چپ رو فشار میدم حرکت میکنه و موقعی که اینو فشار میدم میپره. درست شد؟ حالا میتونیم مثلا خب بره موقعی که به سیبه میخوره بازر صدا بده. من یه مقدار سرعت حرکت اینو بیشتر کنم، مثلا همون 10 به نظرم خوب بود که ما کردیمش منفی 55، الان همین 10 خوبه. ببینید یه مقدار حرکتش سریعتر باشه، الان خوبه. حالا توی این بلوک برای همیشه میخوام بگیم که وقتی خورد به این سیب قرمزه مثلا بازر صدا بده و آرمیچر هم شروع کنه به چرخیدن. پس دوباره از یه شرط دیگه استفاده میکنم، میام توی بلوک های کنترل این اگر رو میاریم میندازیمش اینجا، میگیم اگر این خرس خب برخورد کرد به سیب. اینجا از این تاچینگ استفاده میکنیم، میاریم میزنیمش اینجا، میگیم اگر خورد به سیب پایه شماره بازر رو از روی کیت نگاه کنید، بازر رو متصل کردم به پایه شماره 8، میگم که پایه شماره 8 های بشه. آرمیچر رو بس کردم به پایه شماره 2، پایه شماره 2 هم های بشه و LED قرمز رو هم وصل کردم به پایه شماره 11، میگم 11 هم های بشه. حالا این سه تا پایه که روشن شد خاموش کردن هم میخواد دیگه، روش کلیک راست میکنیم، دوپلیکیت رو میزنیم، میذاریمش اینجا و میگیم بعد از مثلا 1 ثانیه یا مثلا نیم ثانیه خب اینا خاموش بشن. اینا رو میکنم لو. حالا ببینید چه اتفاقی میفته. پرچم سبز رو که میزنم این الان حرکت میکنه، با این میپره و موقعی که به سیب برخورد کنه ببینید چه اتفاقی میفته. این آرمیچره صدا میده. حالا من باید فاصله بگیرم ازش، ببینید تا زمانی که این چسبیده به سیب هم بازر بوق میزنه. ببینید الان اینجا این بعضی موقع کدامون هم ایراد ممکنه پیدا کنه دیگه. ببینید الان بازره قطع نکرد، با اینکه از سیب فاصله گرفتم بازرش قطع نکرد، دوباره مجبور شدم. یه مقداری من یه کار کردم، بعضی جاهای ارورای داره به نظرم، یعنی مثلا ببینید که فاصله گرفتیم ولی این هنوز داره کدش کار میکنه. اینو باید در واقع در نظر داشته باشید دیگه، ولی اکثر اوقات سالمه. ببینیم الان اینجا به محض اینکه به سیب برخورد میکنه LED قرمز این بوق میزنه و آرمیچرمون هم که
کاملا درسته. پس ببینید که چه پروژه های جالبی رو میتونید با کد نویسی در واقع پیکتو بلاکس به صورت بلاک بیس انجام بدید و با بورد آردوینو خودتون ترکیبش کنید. حالا ما جلوتر که رفتیم این جویستیک، این ولوم ها که در واقع مربوط به آنالوگ هستن رو هم وارد میکنیم. یعنی ما دقیقا میتونیم یک دسته بازی، یه جویستیک بازی رو برای یه پیکتو بلاکس خودمون بسازیم، از این جویستیکش استفاده کنیم و از این دکمه ها برای حرکت کردن، از این ولوم ها میتونیم استفاده کنیم. توی ادامه این دوره آموزشی هم بارها برمیگردیم به همین آپلود فریمور و در واقع از این حافظه موقت و ارتباط پیکتو بلاکس با آردوینو به صورت زنده استفاده های جالبی خواهیم کرد. حالا چند تا نکته در مورد آپلود فریمور پیکتو بلاکس هست که براتون توضیح میدم. ببینید شما هر بازی و پروژه‌ای که با اسکرچ میتونید بسازید رو اینجا با پیکتو بلاکس هم میتونید بسازید. یعنی اگر دوره‌های آموزش اسکرچ ایران استیم رو دیده باشید، حالا هم بازی سازی با اسکرچ داریم، هم برنامه نویسی با اسکرچ، اینا رو اگر دیده باشید دقیقا همون کارا رو میتونید با پیکتو بلاکس هم انجام بدید. الان مثلا من اومدم یک بازی خیلی ساده و سری با پیکتو بلاکس کدنویسی کردم، یک هواپیمایی رو اینجا کدنویسی کردم که با دکمه راست و چپ حرکت میکنه، بعد سه تا جون داره، تیر شلیک میکنه با دکمه اسپیس و اگر این تیرها به در واقع این دشمن ها بخورن، خب تعداد این کیلز ها افزایش پیدا میکنه، متغیر کیلز، و اگر هم این دشمن ها بیان به این در واقع هواپیما بخورن، اینجا ببینید تاچین انمی یه دونه از جونش کم میشه. خب حالا مثلا این بازی رو من انجام بدم، ببینید الان اینجا دارم دکمه های جهت کیبورد رو میزنم و دکمه اسپیس. حالا تعداد این هواپیماهای دشمن رو میتونید زیاد کنید و کارهای جالبی رو که حتما بلد هستید رو میتونید انجام بدید. ولی خب من میخوام الان این بازی بسیار ساده رو خب با کیت آموزش آردوینو ایران استیم ترکیب کنم. برای این کار برد آردوینو رو به کامپیوتر وصل کردم، سیم کشی هایی که قبلا داشتیم رو دست نزدم و اینجا توی پیکتو بلاکس برد آردوینو اونو، بعد USB شماره 5 متصل شد و آپلود فریمور رو میزنم. یک بار که آپلود فریمور رو بزنیم دیگه کد های پیکتو بلاکس به صورت در لحظه روی حافظه موقت آردوینو آپلود میشه و ما هر کاری که اینجا انجام بدیم در واقع توی کیت ایران استیم هم میبینید. اولین کاری که انجام میدم اینه که حرکت ها رو میخوام بکنم با پوش باتن. پس توی اپراتور دو تا از این بلوک های مساوی میاریم میذاریمش اینجا، خب و اینجا میدیم سیم یک، اینجا یک، اینجا از این بلوک دیجیتال پین شماره 13 و 12 استفاده میکنم برای حرکت چپ و راستش. ببینید اینجا 12 و 13. حالا پرچم سبز رو که بزنم، ببینید الان من دارم با استفاده از دیگه کیت ایران استیم این بازی، این هواپیما رو کنترل میکنم. خب حالا بریم سراغ این. ببینید اینجا برای تیر زدن ما میتونیم از این استفاده کنیم. بیایم بگیم که دکمه تاش رو اگر فشار دادیم، ببینید اینجا مساوی، میام اینجا مساوی میذارم یک و دکمه تاش رو روی کیت نگاه میکنم، میبینم که به پایه شماره سیم سفید رنگ به پایه شماره 5 متصله. پس وصلش میکنم به 5 و اینجا پرچم سبز رو میزنم. ببینید الان اینجا تیر زدنمون درست کار میکنه، ولی دیگه حرکت های هواپیمامون انجام نمیشه. این خیلی خیلی نکته مهمیه موقعی که شما دارید با آپلود فریمور کار میکنید. این نکته مهم اینه که این کدهای سبز رنگ که مربوط به بورد آردوینو هستن توی یه دونه لوپ فوراور میتونن استفاده بشن. یعنی الان اینجا ما این بلوکای سبز رنگ آردوینو رو یه دونه فوراور اینجا داریم، یه دونه هم فوراور اینجا داریم و توی یکی از اینا داره کار میکنه. دقت کردید این بلوکای سبز رنگ آردوینو نمیتونن برخلاف بلوکای خود پیکتو بلاکس توی چندین فوراور قرار بگیرن. اینجا ما باید سعی کنیم که برنامه نویسیمون رو با خلاقیتمون طوری تغییر بدیم
تا همیشه بلوک های سبز رنگ آردوینو توی یه دونه لوپ برای همیشه باشن. برای این کار مثلا الان من ایده ای که به ذهنم میرسه اینه که بیام و از ارسال و دریافت پیام استفاده کنم. اینجا کلیک راست دوپلیکیت میذاریمش بیرون، اینجا میگیم که اگر پایه شماره 5 یک شد یه پیام منتشر کنه. میام اینجا این پیام رو اینجا میذاریمش و یک پیام مثلا به اسم شوت که به معنی مثلا شلیک باشه. خب و اینجا میگیم که وقتی که در واقع پیام رو دریافت کردی این کار رو انجام بده. میبینید اینا رو دیگه نمیخوام. خب اینم که دیگه نمیخوام، این شرطه هم باید بنازم کنار چون اینم دیگه نمیخوام، اینو میذارمش اینجا. حالا بریم پرچم سبز رو میزنیم ببینیم که درست کار میکنه. ببین الان حرکت هواپیمامو کاملا درسته و اینجا تیرهامون هم داره کاملا درست شلیک میکنه. میبینید چرا درست شد؟ چون همش آوردم توی یک لوپ برای همیشه. حالا موقعی که این هواپیماها به هواپیمای دشمن برخورد میکنن رو آورده اینجا، خب کد نویسی کردیم، میتونیم این رو خب با صدای بازر ترکیب کنیم. یعنی این متغیر لایوز رو که به معنی جونها هست من میارم میذارم اینجا، اینم میندازم کنار، اینم میندازم کنار، اینم میارم تو لوپ برای همیشه. میگم که اگر برخورد کردی به هواپیمای دشمن پایه شماره، ببینم بازر به پایه شماره چند وصله، این سیم آبی به پایه شماره 8 وصله، میگم به مدت مثلا 0.1 ثانیه یا 0.2 ثانیه یه بوق بزنه. اینجا 8 رو های و لو میکنیم و یک بوق کوتاه با 0.1 ثانیه باید مکس هم بنازیم یا 0.2 ثانیه هم بنازیم داخلش. بازم الان همه بلوک های سبز رنگ توی یک لوپ فوراور هستن. بریم امتحان کنیم. خب الان میبینیم که آفوما داره درست حرکت میکنه و تیرش هم که درست در واقع شلیک میکنه. حالا ببینیم که بازر درست کار میکنه. بله ببینیم، ولی بعضی جاها هم خطا داره دیگه. ببینیم الان مثلا یه بار بوق زد ولی این همه الان دشمن بهش برخورد کرده ولی هنوز بوق دومو نزده. میبینید یه مقداری بالاخره این ارتباط پیکتو بلاکس با حافظه موقت آردوینو ممکنه زمانبر باشه. تو بعضی جاها شاید کدومون درست کار نکنه دیگه. مثلا الان 7-8 تا هواپیمای دشمن به این هواپیمای خورد ولی سه تاش در واقع بوق زد و سوخت. اینا رو باید با احتیاط استفاده کنید، درست و به جا استفاده کنید. مثلا اگه می‌بینید این بازیتون رو داره می‌ریزه به هم ازش استفاده نکنید. یا مثلا یه ایده‌ای که به ذهن من میرسه اینه که آرمیچری که الان وصل به پای شماره 2 رو مثل موتور هواپیما من می‌خوام روشن کنم، اینجا میگم که مثلا پای شماره 2 رو های کن، بعد اینجا که پیام گیم آور رو منتشر میکنه بهش میگم خاموشش کن. بهش میگم که گیم آور رو که منتشر کردی بیا و پایه شماره 2 رو خاموش کن. انگار موتور هواپیما خاموش شده. ببینیم که این پایه شماره 2 به درستی کار میکنه. خب الان آرمیچرمون به درستی روشن شد، اینم که داره جابجا میشه. حالا الان بازرمون متاسفانه درست صدا نمیده، یه دونه از جونامون رو از دست دادیم الان. حالا باید یه مقدارم روی این مکس ها کار کنیم که شاید بشه درستش کرد. حالا شما خودتونم میتونید اینا رو امتحان کنید. شاید این بلوک ویت رو اگر من تغییر بدم خب یه مقدار کد نویسیمون درست بشه. و الان گیم آور و میبینید که آرمیچر هم خاموش شد. پس مطمئنن با خلاقیت خودتون میتونید کار خیلی جالبی رو با ترکیب آپلود فرمور و پیکتو بلاکس انجام بدید. تا جلسه دیگه خداحافظ.